یه واقعیت در مورد کودهای بازاری که هیچ کس بهت نمیگه. تا حالا وارد مغازه‌های کود فروشی شدی؟ بسته‌های بزرگ و قیمت‌های بالا و آخرش نتیجه‌ای که راضی کننده نیست. اما کود ارگانیک یک داستان دیگه است. هم مؤثر، هم پایدار، هم بدون هزینه. کود ارگانیک یعنی استفاده از چیزهایی که دور ریختنی هستند ولی حالا تبدیلشون می‌کنی به یه غذای مناسب برای خاک. اگر شما هم طرفدار کودهای ارگانیک هستین و به طبیعت، سلامت و آینده اهمیت میدین، پس با یک لایک و سابسکرایب قدمی بردارید برای کشاورزی پایدار. همیشه نظرات و پیشنهادات شما ما رو خوشحال کرده و خوشحال میشیم که اگر نظر و پیشنهادی داشتید در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. در این ویدیو آموزش تهیه 2 نوع کود ارگانیک رو خدمت شما دوستان عزیز در این ویدیو قرار دادیم. امیدوارم که مفید بوده باشه. بدون اتلاف و معطلی بریم سراغ ویدیو. میتونم بهتون گل بدم هر کسی که عاشق گل و گیاه و باغچه هستش عاشق اینم میشه. این چیه؟ این کود گرانوله دستسازی هستش. تو خونه با مواد آشپزخونه میتونید به راحتی درستش کنید و طی ماه‌ها ذخیره کنید و موقعی که نیاز داشتید میتونید از این کود استفاده کنید. بریم برای تستش. حالا میخوایم یه آزمایش 2 روزه انجام بدم. این نهال بادامی که میبینید من اینو تقریبا یه 20 روز پیش کاشتم. ویدیوهاش توی کانال موجود هست، میتونید برید ببینید. چون سرم مقداری شلوغ بود نتونستم به این تفلی رسیدگی کنم. خب حالا میخوام از این استفاده کنم و پس از 2 روز دیگه ببینیم نتیجهش با هم دیگه ببینیم نتیجه این کود گرانول روی این نهال چی خواهد بود. یک دونه برمیداریم، نصفش رو میخوایم استفاده کنیم. چون این کود به آرامی تجزیه میشه به صورت گرانول هستش، نیازی نیست اصلا جداش کنید. یه آب سبک هم بهش میدیم تا کودی که استفاده کردیم جذب بشه. الان این نهال به اندازه 7 سانت 6.5 7 سانت رشد داره. بریم بعد 2 روز دیگه ببینیم چه اتفاقی میفته. آقا 2 روز قبل از این کود استفاده کردیم روی این نهال، نتیجهش واقعا شگفت انگیز بود. بذاریم با هم تستش کنیم. 2 روز قبل این نهال نزدیک 6.5 7 سانت بود ولی الان رشد 12 سانتی داره، نزدیک تقریبا نزدیک به 6 سانت رشد کرده توی 2 روز، توی مدت 2 روز. توی ویدیوهای قبلی هم گفته بودم تا وقتی که این چنل رو ساب دارین نمیذارم به هیچ وجه متحمل هزینه‌های اضافی برای نگهداری از گل و گیاه و باغچه خودتون بشید. دچار هزینه‌های اضافی و افراد سودجو که هر گونه آشغالی رو تحت عنوان مکمل گیاهی و مکمل طبیعی به فروش می‌رسونن و سود. پس اگه تا اینجای ویدیو اومدی لطفاً یه لایک بزن به ویدیو و چنل ما رو اگه دوست داشتی ساب کن. بریم سراغ این چه ببینیم چطور میتونیم این مکمل و کود طبیعی رو توی خونه با استفاده از وسایل اولیه درست کنیم. با سلام عرض ادب مجدد. برای درست کردن تبلت های کود گرانوله موادمون رو یک نصف فنجان عدس خوب آسیاب شده بود، خاطر دارا بودن پتاسیم، کلسیم، فسفر، آهن، منیزیم و فکر کنم فولیک اسید و اسید سدیم از ارزش غذایی نسبتا بالایی برای گیاهان برخوردار هستش. نصف فنجان پوست موزی که آسیاب کردیم هستش، موز هستش. پوست موزی که جلوی آفتاب و نور خورشید خشک شده. پوست موز به دلیل داشتن به خاطر اینکه ضد کارس و ضد باکتری هستش و دارای منیزیم و پتاسیم هستش، از این ماده طبیعی استفاده میکنیم. فنجان توفاله قهوه هستش که دارای امینو اسید و اکسیدان هستش. پوست تخم مرغ که آماده کرده بودیم و داخل سرکه ریختیم و چی استفاده میکنیم؟ پوست تخم مرغ هستش. برای این ترکیب
به اندازه 5 عدد پوست تخم مرغ رو آسیاب می‌کنیم و برای اینکه پوست تخم مرغ کلسیم موجود در پوست تخم مرغ به صورت قابل جذب توسط گیاه در بیاد از سرکه استفاده می‌کنیم. به مرور زمان پوست تخم مرغ با سرکه واکنش نشون میده. همونجوری که مشاهده می‌کنید حباب‌های موجود روی داخل محلول رو تولید گازی که تولید میشه گاز دی اکسید کربن هستش. با این روش کلسیم موجود در پوست تخم مرغ به فرم‌های قابل جذب تری توسط گیاه ما تبدیل میشن. پس از تولید گاز دی اکسید کربن و اینکه کلسیم موجود در پوست تخم مرغ به فرم قابل تجزیه برای گیاهان و درخت درآمد رو به محلول اضافه میکنیم. ترکیب قبل از اضافه کردن اون بهتره که از یه برای اینکه بتونیم این ترکیب رو کنار هم به عنوان سفت کنه و نگهداری از یه چسب طبیعی استفاده میکنیم. شما میتونید از پوره سیب زمینی به عنوان چسب طبیعی که نشاسته موجود در پوره سیب زمینی باعث چسبناک شدن ترکیب آماده شده میشه، یا مثل ما از یک قاشق غذاخوری پودر سیریش استفاده کنید که از پودر سیریش یک نوع چسب گیاهی هستش که از دانه ها و برگ ها و ساقه گیاهی به نام سیریش به دست میاد. توجه داشته باشید فقط پودر سیریش نه سیریشم که از پوست و استخوان حیوانات به دست میاد، از پودر سیریش نه سیریشم استفاده میکنیم. بعد از اینکه کردیم پوست تخم مرغ رو بهشون اضافه میکنیم. و بعد با استفاده از کمک دست یک قاشق غذاخوری هم شکر اضافه میکنیم. شکر باعث میشه که میکروارگانیسم های موجود در این ترکیب به خوبی فعال بشن. میکروارگانیسم ها و قارچ ها و باکتری های موجود در این کود به خوبی فعال بشن تا گیاه بهتر بتونه این ترکیب رو جذب کنه. بعد اینکه خمیر رو خوب ورز دادیم ترکیبی مثل این به دست اومد، میریم برای بسته‌بندی و آماده کردنش. بعد از اینکه خمیر آماده شد به کمک یه وردونه یا وردونه استفاده کنید. حتما روش نوار سیلیکون بکشید تا چسبندگی ایجاد نشه. من خودم از رول وردونه استفاده میکنم. یه چیز دایره‌ای مثل این یا از قالب‌های شیرینی پزی هم میتونید استفاده کنید. روی خمیر اینجوری قرار میدیم. و بر میداریم داخل یه علش مثل این. اگه از یه مقدار آب استفاده کنید خیلی راحت تر میتونید قالب ها رو در بیارید.
برای اینکه موقع استفاده بتونیم راحت تر قرص‌ها رو از هم جدا کنیم و نصف کنیم، از یه ساگوی دندانه دار یا یه چیزی که روش دندانه داشته باشه استفاده میکنیم و تا نیمه فشار میدیم. موادی که استفاده کردیم تونستیم تقریبا 25 تا قرص گرانولا تولید کنیم که به آرامی پای گلدان یا سبزیجاتی که مورد استفاده قرار میگیرن حل میشه. حالا فقط کافیه که اینا رو بذاریم که 2-3 روزی خشک بشن تا هیچ گونه رطوبت و نمی داخل اینها نمونه، تا وقتی شما اینها رو نگهداری میکنیم و انبار میکنیم دو سال گارس گرفتگی و خراب شدن نشن. خب دوستان عزیز، بعد از گذشت 7 یا دقیقاً نمیدونم 7 یا 8 روز که مقابل نور خورشید بودن کاملا خشک شدن، همونجور که مشاهده میکنید. و از الان به بعد مهم اینه که چطور بتونیم این رو ذخیره کنیم و در مواقع ضروری بتونیم از این کودهای گرانوله بتونیم استفاده کنیم. برای ذخیره کردن این کودهای گرانوله بهتره که یه ظرف شیشه‌ای مثل این در مواقع که نیازه میتونید یه دونه بردارید و پای گلدون، سبزیجات یا هر چیزی که داخل خونه دارید و میخواین ازش مراقبت کنید و نگهداری کنید میتونید ازش استفاده کنید. امروز میخوام در مورد یکی از طبیعی ترین و فراوان ترین هورمون های ریشه‌زا برای گیاهان و سبزیجات و گل‌های شما صحبت کنم. کمی بیش همه شما با اسید هیومیک آشنایی دارید و کارهای اون رو میدونید. هورمونی که میخوام معرفی کنم اسید اینولستیش هستش. در محیط‌های زندگی ما، در اطراف محیط‌های زندگی ما به فراوانی یافت میشه این هورمون و اثر بخشی و نتیجه فوق‌العاده قوی‌تری نسبت به اسید هیومیک داره که به نحوی استخراج اون به راحتی هستش، خیلی آسان هستش. اکبر هستم و اینجا چنل آموزش باغبانی هستش. در این ویدیو با ما همراه باشید و احساس کردید که از این نوع محتوا ویدیو خوشتون اومد لطفا با اشتراک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این ویدیو به دست افراد علاقه‌مندان بیشتری هم برسه. بریم سراغ ویدیو. بید درختی که هر جا شرایط مساعد باشه، آب و خاش خوب باشه، به صورت ریشه زایی از خودش نشون میده و تبدیل به نهال و درخت بزرگ میشه. همه اینها به خاطر موجود اسید ایندولوسی که موجود زیر پوست این درخت هستش. برای اینکه بتونید برچ‌ها رو لخت کنید با دست بگیرین و بکشین کافی هستش. سعی کنید زیاد برچ‌ها رو نگیرید چون بیشتر اسید استیشی که در شاخه‌های بید وجود داره روی همین جوانه ها هستن و برچ هایی که تازه جوانه زدن. کمی از برچ ها رو میتونید نگه دارید، نه به مقدار زیاد. چرا؟ چون این برچ ها خودشون سرشار از مواد عالی و شیره پرورده هستن که طی فتوسنتز درخت بید فرآوری کرده و ذخیره داره و آماده انتقال به ریشه هستش. فقط سعی کنید 1/3 برچ ها رو نگه دارید. مابقی رو میتونید بردارید. برچ های شاخه های بید رو بعد از اینکه 1/3 رو نگه داشتیم و 2/3 رو برداشتیم با کمک بیتی باغبانی به این صورت به قطعات کوچکتر تقسیم میکنیم.
چرا این کار رو میکنیم؟ اسید ایندولستیش های موجود در زیر پوست درخت بیت، همون مایه که براق که میبینید، و بیشترین اسید ایندولستیش موجود در بیت زیر این جره ها هستش، جره های زبانه هستش، که میتونید اینها رو به ابعاد کوچکتر تقسیم کنید و استفاده کنید. بقیه مراحل رو هم طی ویدیو اعلام میکنم خدمتتون. شاخه‌های بیت یکی از غنی‌ترین ذخایر ایندولستیک اسید استیک، همون هورمون ریشه‌زایی طبیعی رو دارن در طبیعت. میتونید به راحتی اینها رو استخراج و مورد استفاده قرار بدید. شاخه رو بین شکلیشو میبینید، به شاخه و قسمت های کوچکتر تقسیم میکنیم. بهش دبه یا گالون نیاز دارید که اینها رو داخل اون استراحت بدید. تا اینجای گالون پر شد، همونقدر هم بهش آب اضافه میکنم. عجله‌ای ندارید، میتونید از آب سرد استفاده کنید و به میزان مدت یک هفته صبر کنید تا مواد آلی و شیره پروردی موجود در برج ها هم خارج بشن. نه عجله داریم، فقط میخواید به عنوان هورمون ریشه‌زا از این ترکیب استفاده کنید. میتونید از آب جوشیده و داغ استفاده کنید که بعد از 24 ساعت میتونید ترکیب دست اومده رو استفاده کنید. میزان استفاده و آب در هر دو، آب جوشیده و آب سرد، به همین میزان هستش. همونقدر مواد دارین همونقدر هم آب میریزیم و صبر میکنیم. به یه سطح نیاز داریم و یه توری برای آبکش کردن شاخه‌های بیشه تهیه کردیم. کافیه که محلولی که تهیه کردیم رو همینجوری بریزیم. بقیه‌اش هم با آب پر میکنیم و اجازه میدیم که یه بار دیگه اسید ایندولستیش و ترکیبات عالی داخل خودش رو بده، به آب بده و دوباره استفاده کنیم. همونطور که می‌بینید رنج خودش رو همراه با مواد عالی و اسید ایندولستیک موجود در شاخه های بیت به آب داده. یه هفته پیش اینها رو با هم خرد کردیم و داخل دبه ریختیم و آب رو روش ریختیم. طی این یک هفته تمامی مواد عالی و اسید ایندولستیک موجود در زیر پوست خودش رو تماما به آب داده. همونجور که می‌بینید کاملا پوسیدگی و هیچ رنگ دیگه ای نداره و کاملا آماده استفاده هستش. بریم با هم نحوه استفادهش رو هم ببینیم. من برای کودی از زانوشابه استفاده میکنم. میتونید به راحتی زانوشابه تهیه کنید و محلولی که تهیه کردیم رو داخلش قرار بدین. و کافیه که در به نوشابه یه 4-5 تا سوراخ ریز ایجاد کنیم، کافی هستش. و برای کوددهی کافیه. بریم سراغ کوددهی. دوستان عزیز، به این صورت بعد از تهیه میتونید پای
نشاهاتون استفاده کنید و بعد از 5 دقیقه آبیاری سبک روی نشاها انجام میدید تا انشالله بعد از 3 روز شاهد ریشه زایی فوق‌العاده این نشاها خودتون در داخل ویول‌ها یا سینی‌های کشت باشین.